با سلام، آنا نامجوفر هستم. کتاب امریکن انگلیش فایل 2 درس 12C رو با هم شروع میکنیم. درس 12C پایان کتاب امریکن انگلیش فایل 2 هستش. اینجا یه کویز برای شما گذاشته و گفته که این کویز رو خودتون حل بکنین. یعنی حالا یه جور امتحان کوچیک هستش. گفته who painted Mr. and Mrs. Clark and Percy. اگر تو درسای اول یادتون باشه تمام این سوالها از کل این کتاب اومده. از شما میخواد که جواب بدین، خودتون رو تست بکنین. میگه که بس کی مستر کلارک و خانم پرسی رو کشیده بود. How did Caroline the Bender lose a fortune. اینجا هم فکر میکنم اون درسی باشه که فکر میکنم شاید هم اشتباه بکنم که انقلاب کرده بود. Which airport in Asia has a pet hotel. تاپ ترین هتل ها ایرپورت ها رو گفته بود که یکیشون از پت های شما نگهداری میکرد. کدومش بود؟ What does boy toy mean. توی یه درسی boy toy داشتیم که به چه معنا بود اینجا یادداشت بکنید. خب بریم با هم دیگه جواب ها رو نگاه بکنیم. قبلش شما این ویدیو رو پاز بکنین، حل بکنین و بعد ویدیو رو مجدد نگاه بکنین. خب جواب های این قسمت رو من براتون بخونم. The British artist David Hockney. پس دیوید هاکنی بود که کشیده بود. How did Caroline the Bender lose a fortune? She took part in an anti-government demonstration in 1968 and her rich grandfather. دقیقا درست گفتم. Disinherited her. اون رو از ارث محروم کرد. Disinherited یعنی محروم کردن از ارث. Disinherited. حالا inherited یعنی ارث دادن به کسی. Number 3. Osaka International Airport in Japan. پس اوساکا بود که هتل پت داشت. What does boy toy mean? A younger man who has a relationship with an older woman. مرد جوانی که با خانم سن بالا رابطه داره. Whose wedding dress did لینکش design? Number 5. Sarah Ferguson. And number 6. What vitamin does sunlight produce? Sunlight چه ویتامینی به شما به بدن شما میرسونه؟ ویتامین دی. So vitamin D. اینو ویتامین نمیخوام، ویتامین. Number 7. Who plays Dr. House in the series House MD? Number 7 is Hillary. اصلا مهم نیست اگه جواب ندادین، خیلی نگران نباشین. Number 9. How many natural disaster happened to that people? یادتونه یه خانواده رفته بودن مسافرت و 7 تا natural disaster بلا سرشون اومد، یعنی بلایای طبیعی. پس شد جوابمون 7. Number 10. Who wrote the short story Girl? Number 10, the American writer O. Henry. Number 11, Bob Marley. Number 12, a woman. Number 13, John F. Kennedy. Number 14, the American tennis player John McEnroe Kelly. And number 15, Hildebrand. خب این از جواب‌های این درسمون. حالا بریم سراغ گرامر در ارتباط با question without auxiliary هست. یعنی میگه کی ما از auxiliary استفاده نکنیم. ببینید auxiliary همون do, did, does هستش. گفته که who painted Mr. and Mrs. Clark and Percy. ما اینجا فعل داریم. خب وقتی که من فعل دارم احتیاجی نیست دیگه اینجا مجدد من auxiliary verb بذارم. گفته when the question word who, what, which, how many is the subject of the verb in the question we don't use an auxiliary verb. پس ما وقتی که این سوال هامون subject of the verb in the question میشن subject فعلمون، ما چیکار میکنیم؟ auxiliary نمیذاریم. پس میشه who painted. نمیگم who did paint. پس did paint نمیاد. چرا؟ چون فعل دارم. به همین سادگی. اگه بخوایم خیلی به زبان ساده بگیم میگیم وقتی فعل داریم ما نمیذاریم. خب گفته in most other questions in simple present and past we use the auxiliary verb like do, did, does plus base form like what music do you like. خب من چی دارم؟ من اینجا بعدش you دارم.
درسته؟ پس من باید do بذارم. What music do you like? What music did you like? What music does she like? ببینید نوشته Who painted Mr. and Mrs. Clark and Percy? Which singer made reggae popular all over the world? How many people live near the school? And who wants a cup of coffee? نمیتونم بگم who does want. شد. پس ما درسمون در ارتباط با همون auxiliary verb هستش. این قسمت رو حل بکنین. ویدیو رو پاز بکنین و حل بکنین. این از جواب این قسمت. سمت راست مجدد ویدیو رو پاز بکنید و حل بکنین. اینم از جواب این قسمت. برگردیم ببینیم اگر چیزی نداریم. خب part C, look at 1 and 2 in the quiz. Answer these questions. Number 1, how is question 1 different from question 2? سوال 1 چه فرق با سوال 2 داره؟ دقیقا همون auxiliary همون هستش که ما اینجا auxiliary گذاشتیم، اینجا نذاشتیم. Number 2, what is the subject of the verb in the question 1? Subject of the verb in question 1 چیه؟ میشه who. بذاریم جواب ها رو من براتون بذارم. خب question 1 doesn't have an auxiliary verb. پس شماره 1 auxiliary نداره. question 2 but question 2 does have one did. pس did داره، دقیقا همونی که گفتیم. number 3 what is the subject of the verb in question 1? پس شد who is the subject. و number 3 what is the subject of the verb in question 2? question 2 هم که گفته کارلاین the bender. ببینید الان مثلا توی این قسمت ما کارلاین the bender رو بعد علامت بزنیم به عنوان subjectمون. subject of the verb. who did Caroline the bender lose? ما اینجا فعلمون lose و کارلاین the bender subjectمون هستش. number 4 which other question in the quiz are similar grammatically to question 1? گفته سوال ها کدومشون مثل شماره 1 هستن؟ number 3, number 7, number 10, number 11, number 12, 13 and 14. چک بکنید خودتون، تفاوت هاشو برای خودتون پیدا بکنین. مثلا شماره 3 رو ببینید. شماره 3 which airport in Asia has a pet. پس ما اینجا مثل سوال 1 داریم. دوباره شماره 7 شماره 7 who plays. دوباره subject of the verbمون whoه. دوباره شماره 10 who wrote the short story. دوباره ما do did does نداریم، پس who subjectمون هستش. شماره 11 which singer made. ما دوباره subjectمون همون which هستش. number 12 who invented. ما فعلمون invent هست و who subjectمون هست. number 13 who could never find. دوباره find و who که ما do و did و does نمیذاریم. and number 14 is who shouted. you cannot be serious. پس shouted و who subject shouted هستش. درسمون دیگه فکر نمی کنم چیز دیگری داشته باشه، ولی رایتینگ و سپیکینگ رو خودتون کار بکنین، برای خودتون بنویسید، سعی کنین بنویسید و تمرین بکنین. حالا من میخوام توی این قسمت برم سمت رایتینگ و رایتینگ درس همین آخر رو بهتون نشون بدم. گفته که بایوگرافی، خب بایوگرافی که نیست، این طرف an opinion essay. ببینید شما با توجه به این ویدیو رو پاز بکنید، اولا یه اسکرین شاتی بگیرید برای خودتون داشته باشین، یا اینکه اگر کتاب دارین این قسمت رو برای خودتون حل بکنین و من بعد جواب‌ها رو براتون میذارم. سعی کنید اینها رو کار بکنین و باید برای خودتون توی یه برگ آچار بشینید رایتینگ بنویسین. رایتینگ نوشتن خیلی به سپیکینگتون کمک میکنه، چون که یک سری چیزها رو حفظ باید بکنین و کپی پیست باید بر اصل بکنین. پس حفظ کردن توی رایتینگ حرف اول رو میزنه. رایتینگ بایوگرافی use of tenses. خب میگه از سیمپل پست برای کسی که
مرده به کار میبریم یا کسی شخصی که زنده نیستش و پرزنت پرفکت برای شخصی که زنده هست. پس بایوگرافی باید حتما حواستون به این موضوع باشه. و سمت راست هم داره راجع به این میگه که ترتیب ها رو حواستون باشه، مثلا firstly, finally, secondly و thirdly، اینا رو حواستون باشه. linking words ها رو استفاده بکنید. linking words به شدت توی رایتینگ مهم هست که ترتیب و نظم بده به رایتینگتون. خب فکر نمی کنم دیگه چیز دیگه ای باشه، فقط میمونه این جواب ها که من این جواب های این قسمت رو براتون بذارم. این از جواب این قسمت و سمت راست هم جواب های این قسمت رو من براتون بذارم. اینم از جواب این طرف. خب فعلا دیگه کاری با هم نداریم تا جلسه آینده. خدا نگهدار.